سلام دوستا، امید که خوب و صحتمند باشه. دوستا به این ویدیو که جدید ما خوش آمدید. دیگه خواستیم یک ویدیو بگیریم، در اختیار شما قرار بدیم. دیگه امید که خوب و صحتمند باشه. ما که داخل شهر میم دوستا، هزار نقطه شهر برای شما یک ویدیو میگیریم و در اختیار شما قرار میدیم. دیگه امید از این که براتون خوشایند تمام شود. دوستان ما زبان فرانسوی مقدر خوب نیست که دیگه قطع بعض کسایی را که میبینیم دیگه قطعشان گپ بزنیم، بعض یک سوال موال از پیشان بکنیم. دیگه ببخشید که فعلا زبان ما اونقدر خوب نیست که ما دیگه قیوازی ها بشینیم گپ بزنیم. دیگه بعض معلومات ها رو درباره شهر بگیریم از پیشان. ما دیگه درس زبان میخوانیم، ادامه میدیم که انشالله تا زبان ما خوب شود که بتانیم بیادر دیگه کمکی آشنایی پیدا بکنیم با زبان. دیگه بسیار از جای خوب و بسیار هم تو قادم های خوب گپ بزنیم. دیگه بعض جایی که می رویم که گردش یا جایی هست که مردم ها بسیار به گردش می روند، دیگه دوست دارن که باید توجا بروند. حتما دیگه می خواهیم اونطوری جا بریم، دیگه او موقعیت ها رو به تصویر بکشیم که خوشتان بیاره. برای فعلا ما همه قریات گرفتیم که بوجو وی زلاویان سوابیان مرسی مسیو مرسی مادام صوفی. بسیار کلمات هایش یاد گرفتیم، مگم تا حدی نیست که ما بتونم دیگه گپ بزنم، مشکلات خود بیان بکنم یا در مورد بعضی چیزایی که هست باید گپ بزنم. دوستای بسیار جاکای دلنشین است، یکی اکثریت مردم ها میان به خاطر گردش. همین طرف ها ما هم گفتیم بیا امروز میریم
که ببینیم که چی موقعیت است دیگه، چی زیبایی از خود داره. دوستا فرانسه مقدر که بزرگ است، مقدر زیبایی خاص خود داره دیگه، مقدر دیگه مشکلات و بسیار دیگه جنجال های خودم داره از نگاه نظافت و دیگه دمی مورد یک کمی که مشکلات خودم داره، به خاطر که بسیار کشور بزرگی است و بسیار دیگه نفوذش هم نسبتا زیاد است دیگه. به می خاطر قدر شهرداری به نظافت دیگه نمیتونه رسیدگی بکنه و در ضمن خود یک تعداد مردمایی هم که هستن دیگه قدر نمیتونند که مراعات بکنند نظافت. دیگه اونقدر نظافت خودشان هم مراعات نمیکنند. باید با شهرداری همکار باشه مردم. اگر مردم با شهرداری همکار نباشه دیگه میبینی که دیگه اینی تو مشکلات ها به بار میاد. خب دوستایی هم از ویدیوهایی که کوتاه ما امید که براتون خوشایند تمام شده باشه دیگه. وقت تانه نمیگیرم دیگه. من و شما دمیجا خداحافظی میکنیم. وقتتان خوش دیگه. الله یار و مددگار.